خب زمانی که نوجوان بودم مامانم میگفت اگه مثلا تو رو ببینم با یه پسری حرف میزنی خونت حلاله. خب وقتی یه مادر همچین چیز به دخترش میگه، اما مثلا بابام خب فرق داشت، اما من هنوزم میترسم. یه اتفاقی که برام افتاد بعد 4 ماه با کلی عذاب وجدان و ترس و لرز رفتم به بابام گفتم. حالا بابام حامیم در اومد یا مثلا این سری چیزا، اما خب دیگه خیلی دیر شده بود. توی جامعه ما ترس از تنهایی، از اینکه جنس زن وقتی که مثلا تنها بشه، حالا مثلا یکی مثلا اگه ازدواج کرده باشه جدا بشه، دیدی که نسبت بقیه نسبت بهش دارن. این یه مطلق گفتن و حرف زدن یا با بیشتر مزاحم میشن که نتونین راهتون رو ادامه بدید یا مزاحم میشن که دفعه من برمیگردم نگاه میکنم طرف شلوار پاش نیست، تو ماشین شلوار پاش نیست. اگر از چیزی ترسی دارید چی بوده و اگر این احساس ناامنی ترس داشتید کسی بوده توی زندگیتون حامیتون باشه و حمایت کنه ازتون؟ حامیم که فقط پدرم بوده، یعنی اگر یه جا احساس ناامنی کردم یا هر چیزی زنگ پدرم زدم، یا اینکه گوشیمو میگیرم دستم مثلا الکی میارم بالا که دارم حرف میزنم با کسی که کسی مثلا مزاحم میخواد بشه یا هر چیزی، فکر کنه من دارم با کسی حرف میزنم الان. یعنی الان بیشترین فکر و ذکرتون و ترستون توی جامعه پیاده رو خیابون هست که مثلا خیابونه خلوت، کوچه ها، حالا هر جایی که مثلا میخوایم بریم واقعا نمیشه. مثلا حتی از تو ماشین اذیت میکنن، کاری بد میکنن، حالا دیگه نمیتونم بازش کنم زیاد. اذیت در حد مثلا یه مطلق گفتن و حرف زدن یا با بیشتر مزاحم میشن که نتونین راهتون رو ادامه بدید یا مزاحم میشن که دفعه من برمیگردم نگاه میکنم طرف شلوار پاش نیست، تو ماشین شلوار پاش نیست. بعد صدا میزنم و مثلا توجهتون جلب میکنه. خیلی واقعا حرکت زشتیه، امیدوارم پیش نیاد. به نظرتون یه بارم برام پیش اومده که من پیاده داشتم میومدم سمت مجتمع خودمون، خلوت بوده، یه نفر یهو دست زد به من، فرار کرد رفت که اصلا من نمیدونستم، فقط جیغ کشیدم، اصلا همونجا داشتم میلرزیدم، فقط نمیدونستم چیکار کنم. این چنین چیزایی خیلی اتفاق میفته واقعا برای خانوما. مهم نیست کجا هم باشه، وسط شب، بالا شب، اصلا فرق نمیکنه. این ولی بیشترش پایین شهره، بیشترش توی پایین شهر اتفاق میفته، حتی پیرمردا. ربطی هم به سن و سال و مجردی و اصلا ربطی نداره که مجرد باشه طرف، سن و سالی زیاد باشه، ربطی نداره. تو زندگی از آینده نامعلوم که نمیدونیم چیا پیش میاد و چی در انتظارمونه، چجوری میتونیم اینجا پیشرفت کنیم، چی کار کنیم، یا شغلی که ما دخترها شاید تو ایران اصلا نتونیم داشته باشیم، یه سری شرایطا پیش رومون باشه که اصلا ندونیم باهاش چی کار کنیم و اینا. وگرنه اینا بیشتر ترس ماست تو ایران. بعد تجربه که گفتید برای دختر توی کاری یه خورده چالشه، مثلا چیه؟ تا حالا امتحان کردین؟ مثلا اینکه یا یکی میگن دخترها باید رو پای خودشون وایسن که همه الان رفتن تو کارهای آرایشگری و اینا که اونم باز شرایطش یه جور دیگه یه، بخوای بری پیش کسی کار کنی یا رود نظر داره یا به هر حال هر طرز فکر دیگه‌ای که فکر کنن همه مثل هم هستن، ساعت کاری و حقوقی که اصلا با هم جور در نمیاد، شرایط رفت و آمدش که دیر وقت نمیتونی بری و برگردی این چیزا. یا انقدر سوء استفاده میکنن، کار میکشن ولی اون پولی که حقوقی که باید بدن رو نمیدن، چون میگن شما خانومید شاید قدرتش رو نداشته باشید، نتونید حقتون رو بگیرید در حالی که حتی شاید بیشتر هم کار بکشن، مثلا 8 ساعت کاری نهایتش 4-5 تومن حقوق اینجوری. دیگه چی؟ مثلا اگر مسئله پیش بیاد خانواده چقدر حامیان؟ خانواده من که خدا رو شکر حامی هستن، اگه مشکلی پیش بیاد که اول از همه حامی مامانمه، باهاش صحبت میکنم، با داداش و بابام خدا رو شکر اوکی هست. دستشون درد نکنه. ممنون از شما. صحبت دیگه دارید؟ نه متشکرم وقت داشتین. شبتون بخیر. توی جامعه و توی خانواده شما به عنوان یه دختر، یه جنس خانم، احساس ترس هم دارید یا تا حالا کردید؟ معمولا نه، ترس نداشتم، چون از لحاظ خانواده، لحاظ ساپورت شدم، جوری نبوده که بخوام حالا بترسم.
یا بخوام احساس ناامنی کنم. معمولا بیشتر ترس من از تاریکی هوا بوده که مثلا اون اگه دیر موقع مثلا بیرون باشم بیشتر میترسم، وگرنه از چیزی که بخوام بترسم نبوده. نه یعنی از چیزای طبیعی خب دیگه هممون بالاخره یه ترسایی داریم، ولی میگید اگر چی موضوعی هم بوده خانواده ساپورت کرده. میتونید مثال بزنید مثلا توی زندگیتون مسئله چیزی پیش اومده که خانواده واقعا حامیتون باشن؟ بخوام مثال بزنم شده خیلی وقتا اگر که جایی میخواستم برم، مثلا اگر دیر موقع بوده تماس گرفتم خودشون اومدن دنبالم، یا اینکه جایی میخواستم برم با خودشون رفتم و ترسی نداشتم حالا بخوام جایی برم بخوام مشکل داشته باشم. معمولا خانواده بهم کمک کرده. مثل قبل نیست بگن دختر دیگه باید قبل 9 خونه باشه، حالا بعد 9 ما دیگه خط قرمزمونه، ولی شما میگید که بازم اگه دیر وقت باشه یه تماس میگیرم، ترسی ندارم، میگم فلان جا هستم. البته با خانواده بیرون هستم، یعنی سعی نمی‌کنم تنها بیرون باشم، ولی الان نگاه میکنم ده 90ها حالا هم 80ها معمولا بدون هیچ ترسی ندیدم من تا دیر موقع بیرونن. من اصلا ندیدم که ساعت مثلا 12 با خانواده باشن. ما با خانواده میایم بیرون ولی اونا رو ندیدم. حالا نمیدونم اونا رو چجور ساپورت میکنن، چجور، حالا نمیدونم، شاید بهشون اعتماد دارن، ولی ماها از اون که خانواده بهمون اعتماد داشتن، از اون هم خودمون سعی میکنیم که حالا دیر موقع جایی نریم یا حداقل با خانواده جایی باشیم که از لحاظ فکری و از لحاظ حالا امنیتی راحت باشیم. بعد یه سوال دیگه هم دارم، به نظرتون اگر یک آقا پسری توی خیابون متلکی یا یه کاری بکنه، شما عکس العملتون کلا چی؟ اصلا ترسی دارید از این یا نه؟ قبلا بود ولی الان نه. من الان بی‌توجهی میکنم کلا بهشون، بیان صحبت کنن اصلا نگاهشون هم نمیکنم معمولا. آره این شکلیه. پس عامل جذبی نیست. خیلی از پسرا فکر میکنن یه چیزی، یه کاری بکنن، یه حرکتی بکنن، یه حرفی بزنن جذب میشه اون طرف، ولی نه اینجوری نیست. نه به نظر من که از نظر من که این شکلیه. من اگر یک پسر بیاد با من صحبت کنه معمولا سعی میکنم بهش بی‌توجهی کنم. خیلی هم وقتا بی‌توجهی باعث شده مثلا طرف خسته بشه خودش، و خیلی وقتا هم تازه خیلی کنه شدم، ولی به نظر من بی‌توجه باشه، حالا حرفی میزنن کاری میکنن بی‌توجه باشه خیلی بهتر جواب میده تا اینکه بخوایم باهاشون کنتاکت برداریم صحبت کنیم هی بخوایم بحثی کنیم، بیشتر خوششون میاد به نظر من. بعد پیشنهادتون چیه؟ چه روشی باشه که توجهتون بیشتر جلب میشه؟ یعنی وقت میذارید، اینکه میگید حالا اگه موردی پیش بیاد وقت یعنی توجه نمیکنم، باید از چه طریقی باشه که بهتره و میپسندید؟ مثلا صحبت کنم، اگر محترمانه حرف بزنن سوالی داشته باشن جواب میدم، ولی اگر ببینم صحبت بیراه هست و حالا شماره بخوان یا حالا اینجور چیزا معمولا سعی میکنم جوابشون ندم، بی‌توجهی کنم. اینجوریه. ترس توی جامعه ما ترس از تنهایی، از اینکه جنس زن وقتی که مثلا تنها بشه، حالا مثلا یکی مثلا اگه ازدواج کرده باشه جدا بشه، دیدی که نسبت بقیه نسبت بهش دارن، یا مثلا بگم حتی از لحاظ بگم خونه اجاره کردن، هر چیزی همیشه خیلی تبعیض جنسیتی واقعا هست. اون امنیت نیست جنس زن. و اینکه حامی هم که گفتین، حامی به نظر من اولین حامی خود شخص آدم خودشه، بعد خانواده بهترین حامی. یعنی من میگم که هیچ کس دلسوز هیچ کس نیست، حالا خانواده هم بعضی جاها تا یه جایی میتونن حامیت باشن، ولی دلسوزترین شخص به خود آدم همون خود آدمه. آره. و خدا رو شکر میکنم که خانوادم تا الان تونستن حامیم باشن و همیشه پشتم بودن. از لحاظ تربیتی هم به نظر من باید طوری بچه رو تربیت کرد که خودش راه درست و غلط رو بتونه تشخیص بده، و اگه خدای نکرده یه زمانی راه غلطی هم پیش رفت، بالاخره توی زندگی ما هم اومدیم که یه تجرباتی کسب بکنیم، پشتش باشیم، کنارش باشیم که اون تجربه تلخو مثلا یه جوری از سر بگذرونه. وگرنه بخوایم با من و
بگم جلوگیری و تهدید و اذیت کردن و اینا بیشتر فاصله میگیره. آره به نظر من به اون کسی که سر سفره بزرگ شده و تربیت، اون چیزی که تو خانواده میبینه آدم خیلی تأثیر میذاره که چی بده چی درسته. حالا اگه یه زمانی هم که یه راه اشتباهی رو بره، وقتی خانواده بتونی باهاش راحت باشی که بتونی اون بهشون بگی، خیلی تأثیر داره که مثلا راه درسته رو بالاخره تجربه بیشتری دارن، بهتر میتونن صلاح بچه‌هاشون رو. خانواده‌هایی که خیلی سختگیرن، خیلی اذیت میکنن و اینا، مسلماً من که تا الان دیدم بچه‌هاشون ناخلف‌تر بودن، انگار بدتر بودن. چون انگاری این ترس از در میون نذاشتن اون مشکلاته به مشکلاتشون بیشتر اضافه کرده که یا مثلا بخواد کم باشه. اون ترسی که حالا چی میشه، یه چی رو بدونن یا چه اتفاقی میفته، خانواده به خودکشی منجر شده. اصلا نتونسته مشکل، شاید مشکل خیلی ساده بوده، اصلا میگفتم هیچ اتفاقی نمیافتاد، ولی چون ترس داشته بگه اومده خودکشی کرده و اصلا شاید خیلی مسخره هم بیاد دلیلش. ولی قتلای ناموسی خیلی البته باز کم شده ولی پیش میاد که یه جا میشینی که به علت یه خبری چیزی که توی خانواده توی اقوام پیچیده، یهو مثلا یه پدر میزنه یا یه برادر یه دختری رو به قتل میرسونه. امیدوارم که هیچ وقت برای هیچ کس پیش نیاد و جامعه انقدر پیشرفت داشته باشه از نظر فکری و فرهنگی که اصلا به این چیزا نشه فکر کرد. حتی خیلی ممنون از شما، متشکرم از وقتی که گذاشتید. ترسی دارید توی جامعه، توی خانواده؟ خیلی ترس داریم ما از بچگی. حالا مثلا دهه 80 خب خیلی راحت تره، مثلا ما که دهه 70 هستیم، حتی اواخر 60 حالا قبلتر که بدتر، خیلی ترس داریم. حتی اگه اتفاقی هم برامون بیفته میترسیم به خانواده بگیم، میترسیم مثلا بریم به حالا آقا حتی قانون بگیم. من یه بار یه اتفاقی که برام افتاد، خواستم برم، صدا میادی؟ آره اوکیه، مشکل. خواستم برم کلانتری، خیلی بد برخورد کرد. 17 سالم بود، گفت که با بیرون بچه، اصلا چرا اومدی اینجا؟ در صورتی که من یه اتفاقی برام افتاده بود، میخواستم برم گزارش کنم، حتی منم نذاشتم. خب من توی این جامعه وقتی اتفاقی برام بیفته، خب خودخوری ممکنه بکنم، افسردگی بگیرم. برخیا که خب خیلی اتفاقی هاتر ممکن به خودکشی برسن، چون چرا هیچ حامی ندارن، هیچ کسی نیست که بخواد بهشون تکیه کنه بگه، یا مثلا خیلی هستن میگه تقصیر خودته، فلان کارو کردی، فلان پوششو داشتی. ما از لحاظ امنیت روانی و جسمانی بدیسکام نداشتیم، اما الان جامعه حس می‌کنم بهتر شده به خاطر سوشال مدیا. درسته، یعنی این حرف آخرتون واقعا من چند جا شنیدم که میگن اگه یه اتفاقی افتاد، یه حرفی زده شد، تقصیر خودش بوده دیگه، ولی طرفو نمیبینن. یا اینکه گفتید توجه، واقعا خانواده‌ها اولینش باید حامی باشن و بعد حالا پلیس و چیزای حقوقی که گفتید. خب مثلا من میترسم. خب زمانی که نوجوان بودم مامانم میگفت اگه مثلا تو رو ببینم با یه پسری حرف میزنی، خونت حلاله. خب وقتی یه مادر همچین چیز به دخترش میگه، اما مثلا بابام خب فرق داشت، اما من هنوزم میترسم. یه اتفاقی که برام افتاد، بعد 4 ماه با کلی عذاب وجدان و ترس و لرز رفتم به بابام گفتم. حالا بابام حامیم در اومد یا مثلا یه سری چیزا، اما خب دیگه خیلی دیر شده بود. خیلی یه چیز نکته میخواستم بگم، خیلی از خانواده در اصل حامی هستن ولی گفتارشون یه جوری هست که انقدر میترسونن طرفو که اگه طوری هم بشه اصلا آدم میترسه بره بگه. در حالی که میگید شما بعد از 4 ماه بالاخره جرئت کردم گفتم، اون طوری که فکرشو میکردم نبود، حامیم بودن. به بابام گفتم، به مامانم نگفتم. اون دیگه فرق داشت. ولی در کل اینجوری هست. امیدوارم که یه تغییر تحولی داشته باشه، انقدر سطح فکر خوب بشه که ظرفیت‌ها بالا بره. اگه اتفاقی برای کسی میفته بتونن بازگو کنن و جلوی خیلی چیزای بدتر رو میگیره این چیزا. خیلی. و مثلا یه سری فرهنگ ها هست که اینجا اصلا نیست، جا نیفتاده. در صورتی که هم که گفتین مطلق نگاه، یکی
به حالا تو استرالیا مثلا تو اروپا، حالا دقیقاً اسم کشوراش نمیدونم، مال اروپا رو هم میدونم، یکی به نگاه چپ کنیم تو حتی همون نگاهی که اذیتت کردیم تو به شکایت کنی. برای همینه که اونجا آمار یه سری چیزها کمه. اگه هم باشه واقعا رسیدگی میکنن، به ویژه اگه زیر 18 سال باشی، نه مانند مثلا کشور مرد سالاری که حالا میگن که اصلا کودک همسری هست. خب و وقتی حالا بپرسید، میگم من از چیز قبلی میپرسید میخوام پاسخ بدم شب دیگه. نه اینم درست گفتید که خیلی‌ها مثلا اون مزاحمت‌های خیابونی که مثالش زدید ممنوع است و جرم هست توی کشورهای پیشرفته. امیدوارم اینجا اینقدری پیش نری که مثلا جرم انگاری واقعا حالا جرم هست، شاید حالا خیلی بهش توجه نشه، ولی اینقدر سطح مردم بالا بره که نخواد دیگه جرمی صورت بگیره که حالا بهش بگیم جرم. خیلی ممنون. متشکرم. مرسی از شما، شبتون عالی. بای بای. امنیت رو نداشتید، حالا امنیت توی شغلتون، توی خانواده‌تون، حتی توی این پیاده رو خیابون، حامیتون به نظرتون کی بوده؟ یعنی کسی بوده که بتونید روش حساب باز کنید؟ آره، کلا حامی، کلا به نظر خانواده بهترین حامی میتونه باشه، ولی خب تو جامعه ما تبعیض وجود داره بین خانم و آقایون، اصلا شکی درش نیست. حالا یکم کمتر توی بعضی خانواده‌ها، یکم بیشتر. مثلا من خودم یه پسر دارم تازه 6 ماهشه و همش میترسیدم که اگه دختر باشه تو این جامعه چه اتفاقاتی ممکنه براش بیفته. حتی پسرم همینه، ولی دختر این مقدار مسئولیتش بیشتر هست. ناعدالتی‌هایی که حالا بین جنس پسر و دختر وجود داره، این یه کمی اذیت کننده است. حالا گفتید یه پسر کوچولو دارید، گفتید فرض کنیم اگه دختر بود، اگر حالا مثلا دختر بود، به نظر خودتون چطور باش رفتار میکردید که اگر توی سن 15 سالگی 17 سالگی ما با یکی صحبت میکردیم، میگفت من با مادرم میگفت اگر تو رو با یکی دیدم، با یه پسر دیدم دیگه خونت حلاله. چجور باش رفتار میکردید که اگر چه میدونم مسئله‌ای براش پیش میومد یا با کسی بود خیالش راحت بود، حداقل از طرف خانواده که یه حامی داره؟ من سعی کردم یه جوری بزرگش کنم که اصلا نگران این که با جنس مخالف در رفت آمد باشه اصلا نباشم. یعنی اینقدر عاقل باشه، خودش تصمیم گیرنده باشه، خودش تشخیص بده که دیگه نیاز نباشه. البته نیاز هست، ولی اینکه میگم خیلی بخواد به سمت بیراه بره اونجوری کشیده نشه. ولی که بخوای منع کنی نمیشه. هیچ عنوان نمیتونی بچه‌تو منع کنی که با کسی نباشه یا با هیچ کس در ارتباط نباشه، کلا گوشیشو بگیری ازش یا هر چیزی. بالاخره میره وارد جامعه میشه، ولی اینکه چه جوری بره، با چه دیدی بره، اینقدر قوی باشه که بتونه با مشکلاتی که مثلا تو جامعه ما هست بتونه روبرو بشه. بعد این تبدیل شده واقعا براتون یه دغدغه‌ای که هر مثلا یه جنس آقایی دیدید یه فکر بد بکنید یا نه؟ آره دیگه، فکرمون رو خراب کردن دیگه، چیکار کنیم؟ بعد گفتید پدرم حمایت میکنن، همه چیزا رو میتونی به پدر بگی اگه یه مشکلی پیش بیاد یه جایی باشی، کلا بعد سینجین نمیکنه، عصبانی نمیشه؟ نه اصلا عصبانی نمیشه، چون که میدونی که من خب دیگه طرف داره این کارو میکنه، من که این کارو نکردم دیگه. مثلا میگم بابا مثلا داره مزاحمت ایجاد میکنه برام، مثلا نمیتونم اینجا وایسم، یا مثلا همینجوری با گوشیم حرف میزنم با بابام تا برسم به یه جایی، مثلا یه جایی که شلوغ باشه. حالا اگه هم شلوغ نبود منتظر اسنپ هم حتی وایساده باشم، بازم زنگ میزنم به پدرم که مثلا منتظر اسنپ هم میتونم چیکارم. یه سوالی که دارم واقعا این، شما اگه کسی یه مسئله که یه حرفی بزنه، حالا شاید هم بزنه خودش خنده‌دار باشه، برای شما چیزی جذابیه که؟ نه اصلا مطلقاشون خنده‌دار نیست. خیلی‌ها مطلقای زشت میپرونن، خیلی‌ها مثلا مطلقای حالا نیمه زشت هم میپرونن، ولی برای ما اصلا خنده‌دار نیست. ما داریم تو خیابون راه میریم، مثلا مثل این که مثلا من به شما مطلق بپرونم، خیلی چیز زشتیه واقعا مثلا مطلق پروندن. که بعضی مثلا فکر میکنن اینو بگن حالا شاید جذاب باشه برای طرف مقابل. اینجوری نیست اصلا اینجوری نیست. مطلق پروندن اصلا اینجوری نیست. درست. یه آقای اگر واقعا بخواد مثلا چیزی باشه راحت میاد جلو، باهاش صحبت میکنه، یه چیزی
ولی اینکه متلک بپرونی واقعا خیلی چیز زشتیه. الان ما از اینجا تا اینجا که اومدیم کلی متلک بهمون پرونده بودن. عادی بخواید راه برید، آره. کاری هم انجام ندید. آره. به نظرتون دلیلش چی میتونه باشه که انقدر جامعه‌مونه که خیلی دارن، یعنی چی بگم، محدودیت توی جامعه است و اینکه پسرها فکر میکنن با این کارا مثلا میتونن یه چیزی رو به دست بیارن، توجهی رو به دست بیارن؟ چون تا حالا کسی بهشون چیزی نگفته. مثلا زنگ پلیس هم بزنی بیاد هیچی بهشون نمیگه. کارشون نداره که پلیس. پس گفتید اون محدودیت‌ها باعث میشه که آره. این چیزا حالا بیشتر بشه. اگر در چه محدودیت‌هایی نبود به نظرتون اوکی میشد همه چی؟ مثلا مثل نکن توی خارج هم این چیزا هست خب، ولی خب خیلی کمتره. مثلا یه نفر لباس خیلی بدجوری بپوشه، یه چیزی قشنگ معلوم باشه از طرف، ولی اینجا نه. اینجا ذهنشون خودشون محدوده، پسرا ذهنشون محدوده، ذهنشون افکار پوسیده دارن. اینو بگم. یعنی خودتون میگید ما یه تیپ عادی میزنیم باید با اون عادی رفتار بشه. اگر حالا خودمون یه تیپای اگر مثلا سر میزدیم، آره مثلا اگر من الان آرایش خیلی جلفی داشتم، خیلی چیزی بودم، خب من مثلا نمیگم من میخوام، ولی خب مثلا شاید خوشم میومد اگر مثلا یکی بهم چیزی میگفت. بعضیا دوست دارن توجه بهشون بشه، حالا چه خوب چه بد. آره اینم هست. خیلی عالی. امیدوارم حالا با توجه حالا اگه مطلقی میگن یه مزاحمت هم ایجاد میکنن طرفو ببینن که مثلا به قول خودتون چقدر دوست داره، چقدر چه میدونم تیپ زدی که آمادگی این مطلب کار داشته باشه. خیلی ممنون. صحبت دیگه ای داری؟ نه خیلی ممنون.